سلام دوستان. بازار ستارخان یه بازار قدیمی توی تهرانه که امروز قراره یه گشتی توی اون بزنیم. با من همراه باشید. اینجا پل یادگار امام خیابون ستارخان. بازار ستارخان شامل 6 تا مرکز خرید میشه که به صورت زنجیروار قرار دارن. من الان توی فاز 1 بازار ستارخان هستم. دوستان، قبل از اومدن به اینجا من انتظار داشتم که یه بازارچه سنتی به سبک بازارهای سنتی و قدیمی ایران رو ببینم، ولی وقتی اومدم با در واقع یه مرکز خرید مدرن تقریبا مواجه شدم. داستانش از این قراره که 20 سال پیش آقای غلام حسین کرباسچی تصمیم میگیره که یه بازارچه سنتی تو خیابون ستارخان احداث کنه و در واقع بازار تهران و اصناف ساکن در تهران رو به اینجا منتقل کنه. ایشون در نظر داشتن که ظاهر این بازار به شکل بازارهای سنتی ایرانی باشه، ولی امکانات مدرن هم در اختیار این بازار قرار بگیره. به همین خاطر اسم این بازار رو گذاشتن بازارچه سنتی ستارخان. 19 سال پیش فاز اول این بازارچه به بهره برداری میرسه که تقریباً ویژگی‌های سنتی بازارهای ایرانی رو در کنار امکانات مدرن در واقع ارائه میداد. بعدها پروژه انتقال بازار سنتی تهران به ستارخان با شکست مواجه میشه و از اون به بعد تو پروژه های بعدی این بازار از بازارچه سنتی دیگه خبری نمیشه. الان بیشتر از 290 واحد تجاری تو این بازار بزرگ وجود داره. بازار ستارخان در واقع یکی از محبوب ترین و وسیع ترین بازارهای شهر تهرانه که در واقع با تمام تلاش هایی که شد متاسفانه نتونست جایگاه اصلی خودش رو به دست بیاره. دوستان، بازار ستارخان تنوع کالاش زیاده، قیمتاش هم مناسب هست و در واقع اینجا مردم برای خرید میان، ولی به اون حالتی که بازارهای دیگه شلوغ هستن اینجا شلوغی رو نمیبینیم. دوستان، اینجا کافی شاپ و رستوران هایی وجود دارن که اگه خسته شدید در واقع میتونید اونجا برید استراحت بکنید و غذا یا نوشیدنی میل بکنید. برای اومدن به اینجا من از مترو استفاده کردم، ایستگاه مترو تهران ترشت و ایستگاه صادقیه پیاده شدم. با تاکسیا اومدم به خیابون ستارخان زیر پل یادگار امام. دوستان، اینجا جای مناسبیه برای خرید کفش، پوشاک، لوازم خانگی، کیف، لوازم ورزشی، مبلمان و در واقع اجناس دیگه. قیمتاش هم مناسب هست اینجا دوستان. بازار ستارخان توی 2 طبقه ساخته شده. دوستان، فاز 1 در واقع خیلی طویل و بزرگ هست، البته فازهای دیگه هم به همین شکله و من تو همین ویدیو بعد از این در واقع فاز 1 میرم به فاز 4. اونجا هم در واقع میتونید تفاوت‌ها رو ببینید بین 2 تا بازار و از اون بازار هم دیدن کنید.
از تمام دوستانی که با لایک و کامنت همیشه من رو حمایت میکنن واقعا ممنونم، چون به من انگیزه میدن که ویدیوهای بیشتری درست کنم. دوستان اگه از سبک ویدیوهای من خوشتون میاد ممنون میشم که کانال من رو سابسکرایب بکنید و دکمه نوتیفیکیشن رو روشن بکنید که به موقع ویدیوهای من رو ببینید. خب از بازار سنتی ستارخان فاز 1 خارج میشیم، میریم سمت بازار فاز 4 ستارخان. دوستان توی فاز 4 یه سری زیباسازی توی داخل بازار و همچنین سقفش انجام دادن و همچنین یه رادیو اختصاصی داره که به صورت زنده در واقع برنامه پخش میکنه. همچنین در واقع یه پارک هستش به اسم بوستان جوانه زمان که کنار این فاز قرار داره و در واقع خانواده ها میتونن کنار خرید به تفریح هم بپردازن.